welcome to a very practical punctuation lesson. In this lesson, I'll be teaching you where and how to use comma in your writings or your reports. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به یک درس فوق‌العاده پرکاربرد نگارشی. توی این درس میخوام بهتون یاد بدم که چجوری و کجا از کاما یا همون ویرگول تو فارسی میگیم استفاده بکنید. چرا این درس خیلی مهم هستش؟ این درس برای کسانی که حالا توی دانشگاه مقاله می نویسن یا کسایی که به خصوص میخوان آزمون زبان بدن پر اهمیت، به علت اینکه اگر نکات نگارشی در نوشته شما، تو مقاله شما، تو ریپورت شما، حالا تو هر آزمونی که میخواد باشه رعایت نشه، ممکن هستش که اون اگزمینر از شما نمره کم بکنه. ممکن نه، 100% ازتون نمره کم میکنه. واسه خاطر همین اگر دارین آزمون میدین یا اگر میخواین نوشته هاتون کاملا از لحاظ نگارش درست باشه، این درس رو حتما ببینید، خیلی به دردتون میخوره. قبل از اینکه درس رو شروع بکنم بچه‌ها، کاما معمولا توی صحبت کردن با یه پاز یا مکس کوچیک معلوم میشه، پس لازم نیستش که نگران این باشین که حالا کاما رو چجوری تو صحبت کردن نشون بدم. یه پاز کوچیک، یک مکس کوچیک میتونه نشون دهنده کاما باشه، اما تو نوشته باید بدونین که دقیقاً کجا باید به کارش ببرین که نوشتهتون درست باشه. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایبرش کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفر این خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. در ضمن بقیه راههای ارتباطیمون هم اینجا دارین میبینین. داخل اینستاگراممون میتونین از لایو های آموزشیمون استفاده کنین، از اخبار روزانه که محمد براتون آماده میکنه استفاده کنین. به شدت توصیه میکنم حتما این درس اخبار رو ببینین، خیلی پرکاربرده. و داخل تلگراممون هم که فایل دروس، تخته و گاهن که تمرین میذارین براتون هست، میتونین دانلود بکنین. Before getting to this lesson, make sure that you give this video a thumbs up and let's dive in. بریم سراغ درس امروز. اولین کاربرد کاما before fanboys. کسایی که نمیدونن فن بویز چیه بچه، ویدیوشو دارین این گوشه میبینین. من عکس ویدیو رو براتون گذاشتم که کاملا کاورش مشخص بشه. لینک ویدیو هم توی دسکریپشن هست، میتونین بردارین. فن بویز بچه همون coordinating conjunctions هستن که قبلا بهتون درس داده بودم. فن بویز stands for and, nor, but, or, yet, and so. یه بار دیگه. For and, nor, but, or, yet, and so. Fanboys or coordinating conjunctions. Coordinating conjunctions. خب. Conjunctions. خب. بچه coordinating conjunctions ها چی بودن؟ لغاتی بودن که دو تا independent clause رو به هم دیگه وصل می‌کردن. independent clause چی بود؟ independent clause ها clause های مستقل بودن، یعنی clause هایی که به تنهایی معنی دارن و کامل هستن. For example, we wanted to go shopping but we were exhausted. Exhausted means extremely tired, very tired. بچه قبل از exhausted نمیتونیم از very یا extremely استفاده کنیم. چرا؟ چون خودش extreme adjectiveه. اگر بخواین قبلش از یه adverb استفاده کنیم میتونید از utterly utterly استفاده کنیم. utterly exhausted. حالا we wanted to go shopping but we were exhausted. ما میخواستیم بریم خرید اما خیلی خسته بودیم. So coordinating conjunction. So I use a comma before it. قبل از این coordinating conjunction هم یک comma استفاده میکنم. Independent clause. We were exhausted, meaningful. We wanted to go shopping, meaningful. حالا next one. On Monday we'll visit the Eiffel Tower and on Tuesday we'll go to the Louvre. On Monday we'll visit the Eiffel Tower and on Tuesday we'll go to the Louvre. روز دوشنبه ما میریم اول آیفل تاور رو میبینیم و در سه شنبه یا روز سه شنبه میریم میریم موزه لوور رو میریم. حالا on Monday we'll visit the Eiffel Tower and on Tuesday we'll go to the Louvre. دوباره دو تا independent clause رو به هم دیگه وصل کرده. فعلا on Monday و on Tuesday که با کاما اومدن رو داشته باشین تا بعد بهتون بگم. بچه از بین fanboys
که بهتون گفتم میشه for and nor but or yet and so. تنها coordinating conjunctionی که یه ذره گیج کننده است and هستش که من لیست کاملش رو اینجا براتون نوشتم don't worry و اینجا براتون یه important نوشتم قشنگ I wanted to grab your attention. میخواستم قشنگ ذهنتون رو بگیرم بیارم اینجا. دقت کنیم ببینیم تو چه شرایطی واسه and قبلش کاما میذارم کجا نمیذارم. and in a list. and داخل یک لیست توی یک فهرست. ببینیم we need bread, cheese, sugar and rice. یه لیسته. ما نون و پنیر و شکر و برنج میخوایم. So we need bread, cheese, sugar, and rice. دقت کنیم. من چند تا چیز اینجا دارم؟ 1, 2, 3, 4 items. توی شرایطی که بیشتر از 2 تا things, more than 2 things or more than 2 items. تو شرایطی که بیشتر از 2 تا چیز یا 2 تا هر چیزی تو لیستم دارم، اسمهایی که میارم پشت سر هم رو با کاما تو نوشتم جدا میکنم. بعدی رو ببینین. The dog is young, good-natured and trained. چند تا adjective پشت سر هم آوردم بیشتر از 2 تا young, good-natured and trained. پس بینش کاما میذارم و دوباره میبینین قبل از and کاما اومده. حالا اینجا رو ببینین. The dog is young and well-trained. The dog is young and well-trained. 2 adjectives. We don't need a comma here. وقتی 2 تا adjective یا 2 تا چیز تو فهرستم دارم کاما نمیذارم. پس من اگه اینجا میگفتم we need bread and rice کاما نمیخواست. ولی چون بیشتر از 2 تا گذاشتم اینجا بیشتر از 2 تا adjective گذاشتم اینجا فقط 2 تا adjective دارم کاما نمیذارم. حالا دقت بکنیم. گاهن توی این 2 تا یا توی شرایط مشابه ممکنه ببینین قبل از and کاما نیومده and that's totally fine. کاملا درسته. اما من خودم همیشه قبل از and توی این شرایط کاما رو میذارم. پس گاهن ممکنه توی این شرایط ببینین که and گذاشته قبل از and کاما گذاشته نشده و کاملا هم درسته. ولی برای اینکه مطمئن بشین که یه راهو همیشه استفاده میکنین و گیج نشین شما بذارید. اوکی؟ اینو گفتم سوالتون برطرف بشه. Next one. Misa and her friend have been to Paris twice. Misa and her friend have been to Paris twice. میسا و دوستش 2 بار رفتن فرانسه. دوباره میسا one person, her friend another person. So we have 2 people here. I don't use a comma here. من اینجا 2 تا آدم دارم پس استفاده نمی کنم. اونجا 2 تا adjective داشتم استفاده نکردم. اوکی؟ پس اینجا کاما نمیذارم. ولی اگه بود میسا, Sally and Jack have been to Paris twice. توی اون حالت میذاشتم میسا, کاما, Jack, کاما and Sally. Okay? Next one. The dog barks and plays. The dog barks and plays. هاپ هاپ میکنه و بازی میکنه. I don't need a comma here. مثلا I teach and record. کاما نمیخوام. You read and learn. کاما نمیخواد. You cook and enjoy. کاما نمیخواد. Next one. 3 تای آخر رو خوب گوش کنید. It's cold outside and I can't find my coat. گوش کنید. It's cold outside. One independent clause and it's totally meaningful. یه clause independent مستقل and it's totally meaningful. کاملا با معناست. یعنی من اگه فقط به شما بگم it's cold outside, you understand it. میفهمین منظورم چیه. Right? حالا I can't find my coat. Meaningful. Another independent clause. معنی داره و یک کلاز مستقل دیگه است. پس من اگه به شما به تنهایی بگم I can't find my coat, نمیتونم کتمو پیدا کنم، شما میفهمی منظورم چیه. توی این شرایط and
که به عنوان coordinating conjunction به کار میره قبلش کاما میاد. It's cold outside, comma, and I can't find my coat. ولی وقتی تو محاوره دارین حرف میزنین کسی نمیفهمه. It's cold outside and I can't find my coat. یه پاز کوچیک داریم. Next one. Sam tossed the ball and watched the dog chase it. Sam tossed the ball and watched the dog chase it. گوش کنید. من اگه به شما بگم Sam tossed the ball. Meaningful, independent clause. ولی اگه بهتون بگم watch the dog chase it. شما میگین who watched the dog chase it. So it's not an independent clause. It's a dependent clause. پس یک کلاز مستقل نیست. وابسته است. Watch the dog chase it. Who watched the dog chase it? کی سگو نگاه کرد که دنبالش میکنه. پس این مستقل نیست. پس من نگاه کنین independent. بچه ها مخففش رو می نویسم. Independent, independent, dependent. توی این شرایط بچه ها قبل از and کاما نمیذارین. Sam tossed the ball and watched the dog chase it. Sam توپو انداخت و نگاه کرد که سگش رفت دنبالش. حالا اگر بود Sam tossed the ball and he watched the dog chase it میذاشتم. چرا؟ He watched the dog chase it. meaningful. Okay? Next one. Misa cooked and Sally cleaned. خب میسا تو که برگشتی گفتی دو تا independent clause باشه قبل از and بعد کاما بیاد. Yeah, that's right. پس چرا اینجا you haven't used a comma before and. Right. Here we have an exception. تو که گفتی دو تا independent clause بعد کاما بیاد چرا نیاوردیم؟ I know. Listen. Misa cooked. Sally cleaned. Two very, very short independent clauses. دو تا independent clause خیلی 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 کوتاه. دو کلمه داره. Misa cooked. Sally cleaned. وقتی دو تا independent clause خیلی کوتاه دارید لازم نیست بینش کاما بذارید. قبل از and کاما بذارید. مثلا I teach and you learn. I cook and you eat. I teach and you record. I read and you listen. دو تا لغت داره خیلی کوتاه کاما نمیخواد. بچه and confusing ترین coordinating conjunctionی هستش که توی فن بویز هست و من سعی کردم دیگه هر اون چیزی که تو دل رودش بود و براتون بکشم بیرون. اما یه بار دیگه عکس درس coordinating conjunction رو دارین اینجا میبینید. حتما درس رو ببینید چون این دپت همه رو براتون توضیح دادم. با مثال های بیشتر سوالاتتون رفت میشه. حالا بریم سراغ اینجا. دقت کنید. من اینجا اومدم گفتم on Monday we'll visit the Eiffel Tower. خب ما میدونیم که time expression ها قیدهای زمان باید در آخر جمله بیان ولی در ابتدای جمله بیان 100% correct. درسته. ولی وقتی من time expression اما از آخر جمله میارم اول جمله باید بعدش کاما بذارم. For example, on Monday, comma, we'll visit the Eiffel Tower. And on Tuesday, comma, we'll go to the Louvre. Got it? ولی اگر بگم we'll visit the Eiffel Tower on Monday, I don't need a comma. We'll go to the Louvre on Tuesday, I don't need a comma. اگر اول جمله بیارم بذارم یه رنگ دیگه اینو براتون بکشم. اگر در اول جمله بیارم کاما رو میذارم. Okay? For example, yesterday, comma, I visited my granny. I visited my granny yesterday. I don't need a comma. But if I say yesterday, comma, I visited my granny. اگر اول جمله بیارم کاما میذارم. I don't work on the weekends. I don't need a comma. On the weekends, comma, I don't work. Okay? مثلا last year, comma, I traveled to Turkey. مثلا I traveled to Turkey last year.
I don't need a comma. Last year I traveled to Turkey, comma. اوکی؟ این از این دیگه هیچی از فنبویز به خصوص اند نموند. این اند خیلی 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 ممکنه تریکی باشه توی تسک 2 آیلتس یا حتی تسک 1 یا حتی تو تافل یا حتی تو سلفیپ حواستون باشه. بریم و با تقریبا 12-13 تا کاربرد دیگه داره برگردیم. If clause or if clauses. clause هایی که با if شروع میشن دقت بکنید. تمام جملات شرطی و من هم جداگونه بهتون درس دادم. تایپ 0, 1, 2, 3 و حتی میکس کاندیشنال ها همه رو اینجا به ترتیب دارین میبینین. لینک تمامیشون این پایین هست. من راجع به if clause ها نمیخوام صحبت کنم، فقط راجع به punctuationشون میخوام صحبت کنم. اوکی؟ پس اگر میخواین اونا رو ببینین درس‌های متفاوت دیگر رو ببینین. اما اگر جمله رو با if clauseتون شروع بکنین مثل if you study hard, comma, you'll pass your exam. If you study hard, you'll pass your exam. If I were you, I wouldn't call him. If I were you, I wouldn't call him. اگه من جای تو باشم بهش زنگ نمیزنم. پس اگر جمله رو با if clause شروع بکنید کاما میذارین. اما اگر بگم you'll pass your exam if you study hard, I don't need a comma. اگر بگم I wouldn't call him if I were you, I don't need a comma. Okay? Next one. When you start with a dependent clause. وقتی که جملتون رو با یک clause dependent یا وابسته شروع میکنید که این مربوط میشه به درس subordinating conjunctions. که دوباره بچه ها درس کلن من کتگوری کانجانکشن ها رو براتون درس دادم، بستم، تموم شده رفته. دوباره subordinating conjunctions رو نمیخوام واردش بشم. هم فهرستش رو بهتون یاد دادم، هم مثالاش رو، هم هزار تا چیز دیگه. این پایین عکسش هم که دارین میبینین ببینین. ولی مثلا when I went for a walk I saw Sally. When is a subordinating conjunction. یا اگر بخوام ساده بگم جمله با یه dependent clause شروع شده. من اگه به شما بگم when I went for a walk شما میگین so okay then خب بعدش چی شد؟ meaningful نیست، ناقصه، کامل نیست. واسه همین بهش میگم dependent clause. When I went for a walk, comma, I saw Sally. So here I have a comma. While I was taking a shower, comma, the phone rang. وقتی من داشتم دوش میگرفتم تلفن زنگ خورد. Though you're not here anymore, I still love you. اگرچه دیگه اینجا نیستی ولی من هنوز دوستت دارم. So comma. Okay? اما اگر بگم I still love you though you're not here anymore. The phone rang while I was taking a shower. I saw Sally when I went for a walk. I don't need a comma. توی این شرایط کاما نمیخوام. اوکی؟ پس when, while, though, once اینا همه بچه جز subordinating conjunctions میشن. Next one. Appositives from the rest of the sentence. Appositives from the rest of the sentence. بچه appositive چیه؟ What's an appositive? Appositive is a noun or a noun phrase that refers to the noun before it. It could be a noun phrase, or a group of nouns. So appositive is a noun that refers to the noun before it. یک noun یا یک noun phrase یا گروهی از کلمات هستش که مربوط میشه به noun قبلیش یا توصیف اضافه میکنه noun قبلی رو. مثلا the insect, a large cockroach with hairy legs, is crawling across the kitchen. الان این یه اپوزیتیوه. وقتی اپوزیتیو دارم اون اپوزیتیو رو توی 2 تا کاما میذارم، چون اگه برش دارم همچنان جمله معنی داره. The insect is crawling across the kitchen. Where is it? The insect is crawling across the kitchen. یا what insect? What insect you're talking about? The insect, a large cockroach with hairy legs, is crawling across the kitchen. کدوم اینسکت رو میگی؟ اون اینسکته که اون سوسکه که پاهای پرمو داره اونور توی چیز میخزه توی آشپزخونه. خب پس بچه این الان یه اپوزیتیو هستش.
میبینین a large cockroach with hairy legs همون اینسکت هست ولی من توصیفش کردم میذارمش توی چیز چون اگه برش دارم همچنان معنی جمله باقی میمونه. Bobby, my newest puppy, ripped up a pillow. Bobby سگ جدید من یه دونه چیز رو بالش رو پاره کرد. Ripped up a pillow. So Bobby ripped up the pillow. Who's Bobby? Bobby, my newest puppy. Okay? Or my newest puppy, Bobby ripped up a pillow. اگر اونجوری بگم بابی بین دوتا کاما قرار میگیره. اوکی؟ توی این صورت دوتا کاما داره. Next one. After introductory adverbs and transitional words or phrases. بچه ها introductory adverbs چیان؟ مثل finally، مثل in conclusion. For example, then, comma, the class went to the library. Then, comma, the class went to the library. Then is a transitional phrase. Or next, the class went to the library. Finally, I went running. In conclusion, we have to consume less sugar. So then, finally, in conclusion. Firstly, secondly, thirdly, okay? Next one. After, yes, no, and well. Well, he certainly surprised me. Yes, I went there. No, I didn't do that. Comma, comma. Okay? پس after well, yes, and no. کاما رو میذارم. بریم و برگردیم. و اینم از تخته آخر. بچه این تخته رو یه ذره گوش بکنین چون یه سری چیزایی میخوام بهت بگم که قبلا نگفتم. To separate the words of a direct quotation. بچه quotation جمله‌ای هستش که از کسی نقل قول میکنی. همون نقل قول هستش. این علامت دیدیم بعضی وقتا آدما اینجوری میکنن این بهش میگیم air quote. یعنی وقتی دارین یه جمله رو از یک کسی یا یه لغتی رو از یک کسی نقل قول میکنین معمولا میذارینش تو air quote. اوکی؟ خب پس to separate the words of a direct quotation وقتی میخواین یک نقل قول مستقیم رو تو جمله بیانش بکنین. دقت کنین که نقل قول مستقیم داریم و غیر مستقیم که تفاوتش رو قبلا بهتون گفتم. For example, Sally said, comma. Sally said, چی گفت؟ I really hate when it's hot outside. Period. Quotation mark. دقت کنیم بچه ها نقطه full stop period یا هر چیز دیگه رو ما داخل کت میذاریم. ببین این داخل کت اومده بذار مشخصش بکنم. این اومده بعد quotation mark اومده. اینو اشتباه نکنین. اوکی؟ So Sally said quotation mark I really hate when it's hot outside. حالا ببینیم من فکر کنم جمله رو ننوشتم میخوام به شما بگم. Sally said I really hate when it's hot outside. یعنی چی؟ جمله سری رو دارم نقل قول میکنم. حالا The problem with opinions Paula explained is that everyone has one. اینجور چیزا رو تو اخبار زیاد میبینین. اگر بخوام جمله یک رو تو دو قسمت بگم The problem with opinions Paula explained is that everyone has one. مشکل تفکرات یا نظریات این هست پاولا توضیح داد که هر کسی یه دونه داره. یعنی مشکل ما با نظرات آدمانی که هر کسی واسه خودش نظری داره. خب پاولا رو آورده وسط این دوتا رو از هم جدا کرده. دوباره دقت کنید توی این شرایط کاما داخل کوتیشن مارک منه. The problem with opinions Paula explained is that everyone has one. میبینین چجوری میگم؟ این از این. I love teaching said Misa. دوباره میبینین این کوتیشن مارک کاما داخل کوتیشن مارک اومده. همین دیگه. اوکی. چیز دیگه نموند فکر کنم بهتون بگم. من فکر کنم چیز دیگه برمی گفتم یا نه. پس چه سد میسا رو اول بیارم چه آخر بیارم جمله‌ای که میخوام دقت کنیم بچه‌ها جمله رو تو کوتیشن مارک که میخوام بذارم ببین Sally said دقت کن Sally said کاما کوتیشن چرا؟ چون اول جمله اومده Sally said کاما کوتیشن اینو دقت کنین خانم آقایون و بعد full stop کوتیشن اما
quotation I love teaching comma quotation said میسا. این quotation توی این کاما توی کوتیشن اومده به بعد سد میسازم. پس لطفاً حواستون به این جمله و این جمله باشه، شروع و پایان. هر کدومش راحت تره برای خودتون استفاده کنین. اوکی؟ بریم سراغ بعدی که اینجا توجهاتتون رو میخوام خوب به اینجا باشه، به این تخته، به این قسمت باشه. Coordinate adjectives. تا حالا نشنیدیم، منم تا حالا راجبش نگفتم، این اولین باره. Coordinate adjectives یعنی چی هن؟ Adjectives that are equal in weight. adjective هایی که از لحاظ وزنی یکی هن. مثل lovely, pretty, beautiful, ugly، نمیدونم مثلا lively. adjective هایی که از لحاظ وزنی یه چیز رو مشخص میکنن، یه quality رو مشخص میکنن، یا مثلا age رو مشخص میکنن، یا یه چیز یه کتگوری خاصی رو مشخص میکنن. مثلا یکی رنگ رو نمیگه، یکی کوالیتی رو بگه، یکی سن رو بگه. اینجوری نه. به این adjective ها میگیم coordinate adjectives، یعنی adjective هایی که یک صفت رو یک کتگوری از توی یک کتگوری مشخصن و در واقع وزن یکسان دارن. They're equal in weight. مثلا What a gratifying productive day. عجب روز خوب چیزی productive، یعنی productive day یعنی روزی که توش خیلی کارا میکنین، فعالیتتون زیاده و روز پرباری دارین. What a gratifying productive day. What a gratifying productive day. این دوتا بچه ها coordinate adjective هم، وزن یکسان دارن. gratifying, productive. واسه همین وسطشون کاما میذارم. سوال براتون پیش میاد. الان میدونم چه سوالی پیش میاد. خب میسا تو تخته اول گفتی که ما دوتا چیز داشته باشیم، کاما نمیذاریم که. بله، ولی من الان دارم راجع به یه موضوع دیگه صحبت میکنم. من اینجا دارم راجع به فقط adjective ها و فقط coordinate adjective صحبت میکنم، نه هیچ چیز دیگه. حواستون باشه. We woke up to the sound of cheerful, perky songbirds. ما با صدای خوب لذت بخش انرژی دهنده پرندگان آوازخون بیدار شدیم. Cheerful, perky. Coordinate adjectives. adjectiveی هستش که چیه؟ یه وزن، یه چیز خاص رو داره، یه کوالیتی رو توصیف میکنه. Cheerful, perky. Gratifying, productive. It's a lively, happy, well-behaved puppy. It's a lively, happy, well-behaved puppy. Coordinate adjectives. یه چیز خاص رو مشخص میکنن. Lively, happy, well-behaved. دوباره کاما، کاما. We walked down the long, narrow path. We walked down the long, narrow path. We walked down the long, narrow path. Long and narrow. دراز و باریک. دراز و باریک دارن یه وجه مشخصی از اون راهو توصیف میکنن. Okay? So we walked down the long, narrow path. The rusty, creaking, spider-ridden, ugly car passed by the street. مثلا. The rusty, creaking, spider-ridden, ugly car passed by the street. ببینید چه صفتهای قشنگی داریم. راستی، بچه ها راستی میشه زنگ زده. creaking وقتی یه چیزی زنگ میزنید، دیدین در رو باز میکنین اینجوری صدا میده، صدای در رو باز میکنین آهنش صدا میده، اون صدا creaking بهش میگیم. مثلا creaking door. spider-ridden یعنی تارعنکبوت بسته و ugly که یعنی زشت. ببین همشون داره کوالیتی رو میگه. The rusty, creaking, spider-ridden, ugly car passed by the street. اون ماشین زنگ زده صدا جیرجیر کننده تارعنکبوت بسته زشت از کنار خیابون رد شد. So rusty, creaking, spider-ridden, ugly car passed by the street. خب
حالا دقت بکن. اگر من بخوام gratifying و productive رو با and به هم وصل کنم درسته، ولی دیگه کاما نمیذارم. حالا رسیدیم به اون نکته تخته اول. اگر بخوام دوتاشو با and وصل کنم و اینو حذف کنم yes that's correct. اگر بگم what a gratifying and productive day دیگه کاما نمیذارم. الان باید حواستون رو جمع بکنیم به تخته اول. توی تخته اول گفتیم the she is or it's a young well-trained and good-natured dog. این مثالمون بود. ببینین تو تخته اول گفتم the young good-natured well-trained dog. همشون دارن کوالیتی رو توصیف میکنن. خب توی اون حالت بهتون گفتم که بین صفت‌ها کاما میذاریم و بعد بین یکی مونده با آخری و آخری کاما اند میذاریم. خب شما میتونید اند رو حذف بکنی، نذاری یا بذاری. It's up to you. این دیگه به خودتون مربوطه. یه دونه راه رو مشخص کنین، انتخاب کنین. پس من چه بگم؟ What a gratifying productive day. چه بگم؟ What a gratifying and productive day هم درسته. day هم درسته. چقدر بدخط شد. خب هم درسته. چه بگم؟ We woke up to the sound of cheerful perky songbirds. چه بگم؟ We woke up to the sound of cheerful and perky songbirds. درسته ولی دیگه کاما نمیذارم. It's a lively, happy, well-behaved puppy. Correct. It's a lively, happy and well-behaved puppy. هم correct. پس چه تهش اینجوری تموم بشه؟ چه تهش اینجوری تموم بشه؟ درسته. خب این از این. حالا در مقابل coordinate adjectives یه گروه دیگه از adjective ها رو داریم که بهش میگیم cumulative adjectives. Cumulative adjectives. Cumulative adjectives. adjective های جمع شونده. یعنی چی جمع شونده؟ یعنی از هر کتگوری یه چیزی بگیرم. از سن بگیرم، از رنگ بگیرم، از کوالیتی بگیرم، از تعداد بگیرم، جمع بکنم. cumulative adjectives. واسه همین بهش میگیم cumulative. جمعش بکنم. مثلا I have 3 fairy cats. I have 3 fairy cats. من 3 تا گربه پشمالو دارم. 3 کتگوری اعداد، fairy کوالیتی شد پشمالوه. What a beautiful young lady. کوالیتیش beautiful young سنشو داره میگه. What a beautiful young lady. Cumulative adjective. What a beautiful young lady. نمیتونم بگم what a young beautiful lady. order داره، ترتیب داره. Next one. To separate the name of a city and country. وقتی میخواین اسم شهر رو کشور رو از هم جدا کنین یا حتی وقتی میخواین اسم شهر و استان رو از هم جدا کنین. مثلا The zoo is located in Los Angeles, California. The zoo is located in Toronto, Ontario. The zoo is located in چی بگیم دیگه؟ مثلا Vancouver, British Columbia. اوکی؟ پس اگر بخواین شهر و کشور یا شهر و استان رو جدا کنین بینش کاما میذارین. And the last one, which is the easiest, is to separate month and year. وقتی میخواین ماه و سال رو از هم جدا کنین باید بذارین مثلا November 21st, 1993. This is my birthday. November 21st, 1993. 21 نوامبر 1993. پس November 21st, 1993. مثلا امروز چندمه؟ امروز می دیگه. آره May 15th 2021. So May 15th, 2021. اوکی؟ توی این حالت هم میخواین باید کاما بزنین. این ممکنه به درد تسک 1 آیلتس جنرالتون بخوره که بعد نامه یا ایمیل بزنین، نامه بهش میگیم بزنین. اینا رو دقت بکنین. پس بچه‌ها به نظر من چالنجینگ ترین قسمتش تخته اول اند بود و این 2 تا کاتگوری مختلف ادجکتیوا. ادجکتیو اوردر رو میتونین قشنگ گوگل بکنین، یه عکسش رو پرینت بگین. واقعا هیچ راه
آسونی نداره که بگیم یه چیزی باشه حفظش بکنیم. بعد تکرار بکنین یا یه جمله رو واسه خودتون مثال بزنین تا اوردر رو یاد بگیرین و من بعداً بهش میپردازم. اینم از این. دیگه من واقعا فکر کنم هیچ چیزی نمونده باشه از کاما که من بخوام بهتون بگم. من سعی کردم همه رو کاور بکنم براتون. اگر سوالی دارین حتما این پایین بپرسین. عکس تخته رو هم میتونین از چنل تلگرام دانلود بکنین. راههای ارتباطی اونم که یه بار دیگه دارین اینجا میبینین. حالا این درس که تموم شد، ولی اگر که تصمیم جدی برای یادگیری زبان دارین و اگر که واقعا میخوان توی آزمون شرکت کنین، لطفاً اخباری که محمد براتون آماده میکنه رو از دست ندین. کلی پشت این درس ها زحمت کشیده میشه که درس ها رو طبقه بندی کنیم، لول بندی بکنیم، سطح بندی بکنیم که هر کسی متناسب با سطحش بیاد جلو و اون نتیجه‌ای که میخواد رو بگیره. پس اون رو از دست ندین که میتونید توی اینستاگرام رو ببینید. توی اینستاگرام لایف های آموزشی رو میتونید ببینید. تلگرام هم که مخصوص چیه؟ فایلمون. امیدوارم که از این درس لذت برده باشین. سوالاتون رو یادتون نره و خیلی خوشحال میشیم که اگر این درس رو لایکش بکنین و به دوستان خودتون معرفی بکنین تا اونها هم بتونن از این درس استفاده بکنن. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.